با سلام و درود فراوان خدمت شما بینندگان و شنوندگان عزیز و ارجمند. من امیررضا مهربان هستم، هست امشب شما از رادیو مگس. به خاطر درخواست‌های زیادی که درباره فیلم‌هایی که در واقع ما از 2011 به بعد همین سری اراذل اوباش بود که گذاشته بودیم در داخل وبسایتمون، تقاضاهای بسیار زیادی شده بود از ما، مخصوصا در این اواخر، که اینترویوهای مستقیمی اگر میتونیم بکنیم با این اراذل اوباش یا در واقع معتادین در داخل ایران یا خارج ایران، حالا بیشتر این افراد در داخل ایران هستن، بسیار برای ما مشکل بود که ما بتونیم این کار رو انجام بدیم. ولی بالاخره امشب توانستیم که یکی از در واقع میتونیم بهش بگیم معتاد قبلی یا اراذل اوباش قبلی یا مواد فروش قبلی، که تقریبا شخص بسیار خطرناکی بوده. این شخص به اسم کسری خسروی که حامد اکبری که همون سلطان شیشه با یکی از وارد کننده های در واقع عمده شیشه و مواد مخدر در داخل ایران در چند سال پیش بود که این دم گرفتنش، با ما هستش امشب و با شما صحبت مستقیم با در این اینترویو باش میکنیم. ولی قبل از همه چی میریم و برمیگردیم. Last line. Exclusive only in Radio Magus. با سلام و درود مجدد خدمت شما بینندگان و شنوندگان عزیز و ارجمند. بدون اینکه سرتون رو درد بیاریم، مستقیما میریم با کسری خسروی صحبت میکنیم. خب کسری جون، خیلی ممنون از اینکه اینترویو ما رو قبول کردی و چطوری، یعنی اولین باری که تو به مواد کشیده شدی چند سالت بود، کی بود، کجا بود و یک توضیح سریالی اگر میتونی واسه بینندگان و شنوندگان ما بدی خیلی ممنون میشم. شای امیر جان، سلام و عرض خسته نباشی خدمت تو دوست گلم. مرسی که این وقت رو دادی با هم یه صحبتی داشته باشیم. از 15 سالگی بود من سیگار رو شروع کردم. 17 سالگی به سیگاری رو آوردم و از سیگاری شروع شد، بعد شد وید، بعد شد قرص، بعد همینجوری قرص و اکستازی، بعد دوباره شیشه، کوکائین و همین دیگه، و کوکائین و که دیگه بعد کوکائین دوباره شد شیشه و بعد دوباره همین شیشه مونده که الان 3 سال پاک. این جریان واژه سیگاری رو که به کار میبری منظورت حشیشه اگه اشتباه نکنم؟ بله. واژه سیگاری اصطلاح خیابونیش هستش در واقع سیگاری. توضیحات جالب بود. چجوری شروع کردی؟ همینجور از داخل دانشگاه بود، مدرسه‌ت بود، دبیرستانت بود؟ کی بهت اولین بار این رو فروخت؟ ببین یه مدت من سیگار رو شروع کردم، درست 17-18 سالم بود. خب که توی محلم تو ترش زندگی میکردم، با سیگاری آشنا شدم، چون واقعا دیگه سیگار به من اون حالی که قبلا میداده نمیداد. کی آشنات کرد؟ خودم میشناختم قبل. یعنی خودت یه روز تصمیم گرفتی بلنشی بری تو خیابون و بگی من حشیش میخوام؟ نه ببینید، چون من 2-3 تا دوستان مصرف میکردم و کاسب بودم و دیگه من از سیگار خسته شده بودم، دوست داشتم یه چیز جدید رو امتحان کنم. ببین من سرم برای خطر درد میکرد یه زمان و برای اول سیگاری رو کشیدم و خوشم اومد که سیگاری رو ادامه دادم تا یه مدت. بعد از حشیش چه موادی رو شروع کرد؟ گل. گل؟ یا همون
گل یا همون وید یا همون ماریجوانا که اینجا به واژه گراس هم همون علف هم بهش میگن. بله. بعد از اون چی؟ بعد از اون وید بود. بعد از اون یه مدت اکستازی وارد ایران شد که اونو تو مهمونی ها اینا یه پارتی بودن. معتاد شده بودی به اکستسی یا جریان چیه؟ یعنی معتادی میاره اکستسی یا نه تفریحیه اکستسی؟ نه اکستازی معتادی میاره ولی برای من تفریحی. من تو پارتی فقط استفاده می‌کردم. یعنی به راحتی مصرف می‌کردی اینا. چه حالی بهت میداد موقعی که اکستسی مصرف می‌کردی؟ ببین اکستازی هایپر هپیت میکنه، بهت انرژی رقص میده و واقعا توهم خیلی شدیدی این قضیه داره. بعد حتی فکر کنم اگه روزنامه ها خونده باشه چند تا خودکشی و اینجور چیزا داشته. بعد از اون کوکائین رو شروع کردی. گرمی چقدر بود؟ از کجا میگرفتی؟ از کی میخریدی؟ کوکائین من توی مهمونی‌ها دیدم. یعنی تو مهمونی‌های ایران که شما میری همینجوری رو میز مثل شیکر و آجیل و اینا رو میزه همینجوری؟ دقیقاً خیلی چیزا توی این اسمش مهمونیه یا این اسمش پارتیه؟ این اسمش پارتیه. بعد پول میدین شما میگیرید اینا رو یا از کجا خریداری میشه؟ منظورتون اینه که پارتی میگیرید؟ آخه این واژه پارتی میاد گیج کننده هستش. یعنی یه کسی که تولد میگیره، یه کسی که جشن میگیره یا یه کسی که دیسکوتک را میندازه؟ دیسکوتک را میندازه اونجا بهش میگن پارتی. ببین کسی که پارتی میای، ببین یه لیدر تو پارتی هست، یه دونه رئیس، یه رئیس هست که مواد مخدر رو پخش میکنه. پس یکی اونجا هستش که مشروب میاره، یکی هستش که دیجی هستش، یکی هست که داره میرقصه، یکی هست که داره لب میگیره، یکی هم هست که داره مواد میفروشه. پس مغازه است. یه جورایی فستیوال بهتره که فستیوال. بعد شما شناخت باید داشته باشن دعوت بشی یا هر کسی میتونه پارتی بده؟ نه باید شناخت داشته. پس خودمونیه این جریان. بله. خب یه مقدار بیشتر میتونی توضیح بدی؟ مثلا وارد پارتی الان میشی، همه دارن میزنن میرقصن، یکی داره سرشو میزنه به دیوار، یکی داره میپره از پنجره بیرون. شما الان وارد این محیط میشی، موادهای مخدر کجاست؟ ببین وارد مهمونی میشی، اگه بشناسی که لیدر اون مهمونی رو میشناسی، چون کسی که مهمونی میگیره مثلا از یه سری لیدرهای مخصوصی استفاده میکنه و اون لیدرها رو بیشتر کسایی که باشن میشناسن، که مسلمه اون کسی که شما رو دعوت کرده اگه خودش لیدر باشه پس خودش هم مواد فروشه. پس همه پارتی ها اینجوریه یا فقط؟ نه بعضی از پارتی ها اینجوریه. من پارتی عادی هستی. اینا یه اصطلاح اسمی هم در داخل ایران داره بینندگان شنوندگان عزیز، اسمش هستش در واقع اکستسی پارتی. این یه همچین مثلا اکستسی پارتی یعنی چی؟ یعنی فقط توش اکستسی میزنن ولی شما مسلما توش مواد مخدر دیگه هم توش میتونی پیدا کنی.
سالشو کی میگرفتی؟ گرمی چقدر میگرفتی؟ ببین من کوکائین و گرمی 700,000 تومان میگرفتم. 700,000 تومان. ببینم چند تا صفر داره. 700,000 تومان. این رقم انقدر بالاست برای خیلی از هموطنان ما همین الانش در داخل ایران که حتی فکر کردن به این شماره سرگیجه واسه شما وجود میاره. واسه 1 گرم 700,000 تومان. این به قول انگلیسی ها استریت پرایسشه، یا یعنی قیمت خیابونی یا قیمت پارتیه. یعنی موقع شما قیمت پارتیه. تو به قیمت خیابونی تو ایران پیدا نبود. خیابون اگه بخوای بگی شاید توی 200,000 تومان هم بگی، ولی اون لامپ و مرتابی و کوفت و قرص خواباور همه چی قاطیشه. یعنی اون کسی که در داخل ایران پارتی میگیره داره بیزینس میکنه گرونتر از بیزینس خرید و فروش خیابونی که در واقع بسیار بسیار قیمت خیابونی همه جای دنیا بالاترین قیمته. کسی که میاد پارتی میگیره از اون قیمت خیابونی 3 برابر اون قیمت خیابونی مواد مخدر رو به جوونا در داخل ایران میفروشه که مثلا تا الان چیزی اصلا تو هیچ جای دنیا من نشیدم به غیر از ایران. چرا؟ چون باید پول اون مهمونی در بیاد. پول اون مهمونی چیه؟ اون مهمونی که باید پولش در بیاد جایی هست اون لیدری که میاد مواد رو میگیره وقتشو میذاره اون یه پولی میگیره. یه پولی میگیره. خب من یه دقیقه کسا جون، چند تا جوون مثل شما بودن؟ اولا اون پارتی چند نفر است؟ 50 نفر، 70 نفر، چند نفر؟ میانگین 70 نفر بیشتر. 70 نفر. این 70 نفر من میگم 69 نفرشون بالاخره موادی بودن. دقیقا. خب این 69 نفر همشون که ممکنه کوکائین نخوان، درسته؟ اکستسی میخوان، انف میخوان، کوفت و زهرمار و هر چی میخوان. انگاری که مثلا شما بلند میشی میری رستوران که همه نمیخوان برن چلو کباب بخورن، یکی هم پیدا میشه میخواد آبگوشت بخوره، درسته؟ این هم منطقی ندارم بهت میگم. خب این شخص باید پس انواع اقسام مواد مخدر، یعنی کیسه با خودش میاره دیگه. دقیقاً. مثل داروخانه. کیسه نه، حالا جعبه با خودش میاره. وسط اتاق وای میسه میگه اصغر تقی نقی بیاین بخورین، دهنتو واکن بندازم تو دهنت. نمیدونم اون یکی میگه فاتی میاد جلو، فاتی جون بیا دهنتو واکن بندازم. به همین طریق دقیقاً به همین راحتی پولو میگیره، به همین بعد اون پارتی چیه توش که بعد خرجش در بیاد؟ من سوالم، فقط در حد سوال. دیوانگی. الان بهت میگم دیوانگی شاید موقع بود جواب دقیق تر داشتم. این پارتی معمولا کجاها گرفته میشه؟ بالای شهر تهران، خارج شهر، بیشترش خارج شهر تهران. بالای شهر تهران، خارج شهر تهران. جالبه. من فقط در حد سوال که اصلا چه اتفاقی مثلا داره میفته تو این کشور من دقیقاً نمیدونم، ولی خب جالبه. دوستان عزیز، یک بریک کوتاهی میگیریم و برمیگردیم که مستقیما بریم سر صحبت رو با درباره حامد اکبری، فرید و تمام کسایی که در سری در واقع اراذل اوباش فیلم 2014 که واسهتون آپلود شد در واقع کسری خسروی با اونا هم کار کرده، هم مواد کشیده، هم مواد فروخته، هم دعوا کردن. یعنی چیزی نیست که درباره این انسان‌ها کسری نتونه توضیح بده و بسیار بسیار این داستان برای من که اولین بار شنفتم بسیار بسیار جالب بود. یعنی واقعا تمام موهای بدن آدم سیخ میشه. یک قسمت هستش که آدم یک فیلم رو نگاه میکنه، یک پرسپکتیو در داخل مغز خودش داره، میگه خوبه یا بده، انالایزش میکنه تو مغز خودش. یه پرسپکتیو داریم که کسی که خودش در داخل مرکز خطر و خودش جزو یکی از آدم‌های خطرناک اون گروه بوده الان نشسته
با ما داره صحبت میکنه. بریم و برمیگردیم. علت دستگیری چی بود؟ بحث تهیه توزیع مواد مخدر و از نوع شیشه. آگاهی فرمانده انتظامی تهران بزرگ به اتهام حمل سلاح. پرونده‌ات اونجا چیکار می‌کرد؟ اون شمشیری که ازت گرفتن چی؟ میرفتی زورگیری می‌کردی، خفتگیری می‌کردی. در سال 76 نمایشگاهی که حسین گلستان اونجا بود رفتی شیشاشو بردی پایین. یه اسمی بود که حامد گذاشت، به خود من گذاشت، به خاطر که چشاش کشیده است حامد که اسمش گوش یاکوزا به شکل ژاپنی هست. حامد بله چندانوار حامد اینا هیچ سه چهار تاشون میشناسم اومدن. شما عوض کردی؟ نه همونه. این چی بوده اینو برای من توضیح بده. وسیله مصرف شیشه بوده. دعوا، شرارت، توزیع، تهیه، پخش شیشه، توزیع کننده غرفه اکسو. دعوا سر چیز خاصی نمی‌کردن. برای اصلاح کردن. تو خونه با یه دختر بود. اسلحه مرسل هم پیش من گذاشته شد. تا مرسل از در رفتی بود تو تیراندازی اومد. به مامورای اینجا تیراندازی کرده بود. من درباره جامعه هیچ صحبتی نه، من در اون حدی نیستم درباره جامعه صحبت کنم. آقا اینقدر دنبو اعصاب من بازی نکن. من فقط اشتباه این بوده که با حامد اکبری رفاقت کردم. بلند کنید دیگه. با حمید مرادی دوست بودم، دخترش بودم، دوست داشتم میشناختم. دیشب تماس گرفتم که چه ساعتی دیشب؟ حدوداً 2 بود. چی بهش گفتی؟ گفتم حمید قرار بوده بیاد دنبال من، شیش خاموشه. گفت حمیدو گرفتم، من میام دنبالت. اومد دنبال من، دستگیر شد. علی اومد دنبالتون؟ بله. علی دستگیر شد؟ زد و خوردی پیش اومد دیگه. با کی؟ با مامورای کلانتری. حمیدو برای چی گرفتی بودن؟ حمیدو برای پخش کوکائین. کوکائین؟ در چه شهری؟ در شهر دیگه. من اشکانو اولین بار که دیدم باش دعوام شد. چی میگفت؟ چیکار می‌خواستی کنی؟ پیش ما نشسته بودیم توی خونه، هی به من امر و نهی می‌کرد. من گفتم شما حقی نداری به من چیز بگی، دعوامون شد از ویلا اومدیم بیرون. ویلای حامد اکبری. چه رفتی ویلای حامد؟ زمستون بود، درس می‌خوندم. با کی رفتی؟ با حمید. ما چیزی که دیگه هم بودن دخترای دیگه؟ با حامد؟ آره دختر اونجا زیاد بود، با پسر که میومدن. حامد چیکار می‌کرد اونجا؟ حامدم خب میشست تو جان صحبت می‌کرد، شیشه‌شو می‌کشید. اونا که باش بودن یا تو ویلاش تردد می‌کرد می‌دونی چی بود؟ خاطره بود، شیرین بود. اکثرا من فقط صورتاشونو می‌دیدم، اسمی ازشون نمی‌دیدم. میومدن تو ویلای حامد رو خود اشکان بود که اما اولی بار که دیدمش دعوام شد باهاش. میومدن و میرفتن. و حالا این از اون کدوم هم داشته؟ نه من ندیدم، فقط شنیدم اشکان داشته. من ندیدم، فقط شنیدم. حامد چی؟ حامدم شنیدم. با سلام و درود مجدد خدمت شما بینندگان و شنوندگان عزیز ارجمند. بدون اینکه وقت شما رو بیش از این بگیریم مستقیما میریم با کسا خسروی درباره حامد اکبری صحبت میکنیم. کسرا خیلی مستقیم من وارد سوالاتم میشم. حامد اکبری چی بود؟ کجا آشنا شدی باهاش؟ چی جوری باهاش کارو شروع کردی؟ جریان چیه؟ این چیزی که توی فیلمی که حالا جمهوری اسلامی ایران گرفت گذاشت یک سری از قسمت‌هاش درست توضیح داده نمیشه توی اون فیلم و سالهای بسیار زیادی واسه بینندگان و کسایی که بیننده اون فیلم هستن در واقع یه پارادوکس دیگه‌ای واسهشون تو مغزشون به وجود میاره. میتونی یه مقدار دقیقاً توضیح بدی از یک پرسپکتیو دیگه از دیدگاه تو ما به این جریان نگاه کنیم که تو در مرکز خطر و خودت نیست آدم خطرناکی بودی یه طرف قضیه، ولی از دیدگاه تو به این جریان نگاه کنیم. چی بود حامد اکبری؟ ببین قضیه حامد که بچه محل ما بود و کارو شروع کرده و من 2-3 سال بود شیشه کشیده بودم که دیگه نمیدونستم خرج شیشه خودم بدم. با اشکان یکی از دوستان صحبت کردم و اشکان با کاسبی شوکاکایی که من امشب یه برنامه در میذارم با یکی آشنا میکنم که کار رو شروع کنم. این قضیه گذشت و شب شد و برنامه قضیه شد که من با یه خانمی به اسم ستاره آشنا شدم
که قرار شد من کار رو با ایشون شروع کنم. یه خانومی به اسم ستاره، یعنی یکی از دوستای تو آورده پلوی یه کسی که یه کسی دیگه ای، یعنی یه حالت پارتی که نبوده، میتینگ پارتی بوده، حالا اسمشو بخوای بذاری، یه آشناییتی بوده که توی اون جلسه یک ستاره نامی، یه خانومی بوده به اسم ستاره. دقیقا خانوم؟ بله، ایشون یه خانم 30 ساله بودن که کارشون واردات شیشه بود. خانوم 30 ساله که کارشون واردات شیشه بوده در ایران؟ دقیقا. ولی من یه مقدار هنگ کردم. خانوم باز دوباره من سوال میکنم، یعنی زن بوده؟ خانوم، من تاکید میکنم خانوم، بله خانوم هم توی، یعنی مؤنث بوده، یعنی زن کامل، مطمئنی زن بوده؟ چون بله زن بوده. بعد ایشون یکی از وارد کننده، یعنی پا به پای حامد اکبری خودش وارد کننده بوده، یعنی قاچاقچی بوده. اینجوری به من گفته بودن ایشون وارد کننده است و واقعا وارد. بعد شما واسه ایشون کار میکردین؟ دقیقا برای ایشون کار میکردم. توی اون میتینگ اون چجوری به شما اعتماد کرد؟ چجوری جریان شروع شد؟ اینا رو من از قبلا میشناخته خانم. از قبلا میشناخته. ازدواج کرده؟ 2 تا بچه داشت و من همسرشون ندیدم. 2 تا دختر داشتش. خودشون معتاد بودن نبودن؟ خودشون بعضی موقع مصرف می‌کردن. چی مصرف می‌کردن؟ شیشه. بعد خودشون کیان؟ دختراش؟ نه، هم خودش و یک دخترش. از این شروع شد به اینجوری که با این خانم با من صحبت کرد که چرا با بچه محلات کار نمی‌کنی. گفتم من نمیتونم با بچه محلات کار کنم، اصلا آشناییت و داستان‌هایی که داری بهتر که من با اونا کار نکنم. با این مطمئن می‌خوایم کار رو شروع کنی، خطرات کار رو می‌دونی. گفتم آره من همه خطرات رو می‌دونم. چه خطراتی منظور این خانم ستاره که من فکر نمی‌کنم حتی اسم اصلیش باشه، اسم مستعارشه، اینجور به نظرم میرسه، چه خطراتی میتونه منظورش باشه؟ این گرفتن خب وقتی بگیرنت نباید لو بدی. به این دو صورت داره. وقتی میگیرنت نباید اسم هیچکیو بگی. خب این قانون که همه جای دنیا هستش، بین همه خلافکارا قانونا هست، باید بگیم مال خودمه. حالا گیرم که ببخشید من قطعت میکنم، گیرم که شما رو گرفتن. چه گرفتن؟ خب بعد این شخص چی کار میتونه واسه شما انجام بده؟ یا در 2 صورته، یا درت میارن تو زندان و یا کاری کنن از توی زندان راحت قضیه تموم بشه. از توی زندان راحت قضیه تموم بشه؟ منظورتو نمیفهمم. یعنی تو زندان خلاص میشه. موضوع خاطر شیشه میکشیدم که سمزوری رفتم بدانم چند وقت زندان، بعد اومدم میگه سمزوری کردم. شیشه رو از چی میگرفتی؟ از کاسبای محل. هر بار چقدر؟ هر روز شما رو بگیره، روزی 2 تا 3 تا میگیرم. چه حالی داری؟ مادر خودم هم شک میکردم. یعنی شما داری به من میگه این خانوم ستاره نام انقدر قدرت داره در داخل ایران که نفوذ داره، قدرت داره، یا هر چی اسمشو میخوای بذاری، که میتونه یک زندانی که در واقع گرفته میشه بهش 30 سال زندانی میخوره بگه آقا من دیگه نمیتونم، من یا لوتون میدم یا منو بزنین بکشین. خود یارو زندانیه برمیگرده اینو میگه، یعنی یه همچین آپشنی رو میز میذاره. بله. ولی همچین کسی رو نه اطلاعات ازش خبر داره، نه نیروی انتظامی ازش خبر داره، نه هیچ کسی نمیگه میشه همچین چیزی. شاید داشته باشن، شاید هم ببین دارن که دارن، ببین که کی زیر نظره. مشکل اینه که مثلا در ویلاهایی که شما خب میرفتین و میومدین و بالاخره رفت آمد داشتید، دخترها، حالا زن دختر، حالا دیگه واقعا آدم نمیتونه تو دوربین تشخیص بده کی زنه کی دختره، ولی کلا جنسای ماده مؤنث زیاد میرفتن میومدن. چیزی که اگر من نمونه منم اگر اطلاعاتی بودم و پلیس بودم داشتم یه کسی رو مانیتور میکردم،
برای منم حتی امکان فکریش نبود که بگم این الان قاچاقچی وارد کننده. من مثلا میرفتم خود منم میرفتم دنبال حامد اکبری یا نمونه‌هایی مثل حامد اکبری. آره نمونه‌های مثل حامد. هیچ موقع من فکرشو نمی‌کردم که آقا یه زن میتونه گنده‌تر از مرد کار کنه. یعنی شما داری اینو الان میگی. شاید هم مساوی. پس منظورم اینه که رقم سنگینی بوده در جامعه. ببین رقم سنگینی بوده. شما چقدر در روز در می‌آوردی؟ ببین این خانوم انقدر قدرت داشت یا نجاتت بده یا بکشتت. بعد که با شما شروع کردی با این خانم کار کردن چقدر درآمد داشتی؟ من ببین اولین که شروع کردم ما 700 روزی 700 تومن درآمد داشتم. 700,000 تومن بله. روزانه. بله. یعنی میشه ماهی 30 میلیون تقریبا دیگه. بله تقریبا 30 میلیون. بعد پول بسیار هنگفتیه. حتی همین الان در داخل ایران چیکار میکردی با این پول؟ این پول ببین کسی که وارد این کار میشه پارتیشو میگیره دختر بازیشو میکنه. منظور که پولی که از بالا برده رو باد میبرد. لباس پول باد برده باد میبره. دقیقا همونجور که در میاری از اونم بیشتر هم خرج میکنی. خب متوجه دقیقا. فقط روز 700,000 تومان واسه همین خیلی این چیزو قبول نمیکنن. ببین اولش 700,000 تومان. ببین 3 سال از این قضیه کار من با این خانم میگشت که من با دوست دخترم تو پاسداران بودم. خانه استیک. دوستان خانه استیک داشتیم غذا میخوردیم که اشکانی که از دوستان من به من زنگ زد گفت کسا کجایی؟ گفتم من پاسدارانم. چطور اشکان؟ گفت کجایی؟ من گفتم پاسدارانم. گفت من خونه دوست دخترم. من میایی بریم کردان پیش ستاره اینا باهات کار داره. این کردانو که میگم خیلی تو برنامه ها من اینو میشنوم. اینو کردان کجاست در واقع؟ بالای کرج جاییه که همه اونهایی که وضع مالیشون خوبه ویلا داره که خیلی هاشون هم قاچاقچی هن. خیلی هاشون کارهای خلاف هم میکنن. چیز جالبیه این کردان رو انداختن اینجا. این کجاست این اصلا؟ من خیلی هم طرف کردستانه. خب بفرمایید. ولی من قضیه خرجتون این سر یه سر غذا میخورم رفته اشکال دوست دخترش رو سوار کردیم رفتیم سمت کردان که تو من مواد زدیم شیشه کشیدیم و رسیدیم کردان. در باز شو من ماشین حامد اونجا دیدم. یعنی شما دفعه اول حامد اونجا دیدی؟ من حامد رو میدیدم. یعنی شناخت قبلی داشتی؟ داره من حامد رو میدیدم. من شناخت قبلی از بچه محلتون بوده؟ خانوادگی؟ بچه محل بوده. خب و یه دوست خیلی صمیمی با یکی از اعضای خانواده. یک لحظه اجازه بده. این جریان سلطان شیشه‌ای که الان داری میگی تو جریان داره باز میشه بیشتر از حدی که حتی فکر خیلی کسای اطلاعاتی هم که باشه این جریان داره باز میشه به خاطر اینکه همچین اسمهایی برده نمیشه. فقط ستاره بوده. کسی دیگه هم به غیر از ستاره و حامد بودن؟ آره خیلی دیگه به جز ستاره خیلی دیگه اسم دارن اینا؟ آره اسمشون هست. کی مثلا یکی مثل علی مطلب. علی مطلب؟ آره یعنی فامیلش مطلبه؟ بله علی خدا بیامرزه. فوت کردن؟ بله مواد زیر 100% کشیدن؟ نه حامد و علی رو کشتم. با تیر زدنش. بله یکی که با تیر زدن، یکی که اصلا در واقع وجود خارجی نداره، یکی هم که پنچر شده گرفتنش. خیلی زیاد کسای دیگه هم بودن که اسمشون زیر علامت سواله. پس ستاره کجا وارد جریان میشه؟ ستاره بود. خیلی های دیگه به جز ستاره بودن ولی اسمی از اینا برده نشده. فقط گروه حامد رو گرفتن. گروه حامد رو گرفت. و گروه حامد توش فرید بوده، اشکان افغانی. اشکان افغانی کیه؟ همون اشکان یاکوزا. همونی که آفتاب انداختن گردنش گریه میکرد میگفت من فقط با حامد اکبری فقط رفیق بودم و اینا. دقیقاً من درباره جامعه هیچ صحبتی نه. من در اون حدی نیستم درباره جامعه صحبت کنم.
آقا اینقدر با اعصاب من بازی نکن. من فقط اشتباه این بوده که با حامد اکبری رفاقت کردم. بلند کنید دیگه. یعنی من میتونم بگم جمهوری اسلامی برای این گرین کارت کامل رو گرفت که از ایران این بیاد بیرون راحت. یعنی با این کاری که جمهوری اسلامی کرد برای این گرین کارتش رو مهر زدن، همونجا کنار خیابون گفتن بفرمایید که این کارو شاید واسه یه آمریکایی، خود آمریکایی واسه یه آمریکایی هم انجام نده. متوجه داری؟ یعنی آمریکایی که تو آمریکا متولد شده باشه 2 ماه طول میکشه بخواد مثلا گرین کارتش بگیره، این طرف مستقیم این کارو واسه انجام داد. حالا چی شد؟ اینو من یه داستانی کوتاهی واسه توضیح میدم، خیلی هم خنده‌دار این داستان. اینو گرفتنش و دو تا دونه چک زدن زیر گوشش و حالا تا اونجایی که من میدونم و شناخت دارم طرف روغن ماشینای خود حامده که کسی نبوده. حالا ببینید دیگه کی بودی که فقط روغن ماشین اونو پاک میکرده. یعنی منیجه که طرف بوده، لباسنما بگیر، برو سر خیابون نمیدونم دوخ بگیر، یه حالت مثلا پیچاپ بای بوده که پسرخونگی که واسش این کارو انجام میداده. بس حد و لولی نبوده که اون دخترم که من نمیدونم اسمش چیه، شاید شما بشناسی. نازی بله. اونی که صورتشو پوشوندن داره حرف میزنه که میگه من با اشکان دفعه اولا دعوام شد. همون خانوم داره میگه من باهاش دعوام شده فلان بیسار اینا، کاری به این جریان ندارم. یه آفتابه انداختن گردن اینو، 2 تا چک گذاشتن زیر گوشش. دقیقاً شانس این خورد موقعی که این انقلاب مخملی و انقلاب سبز و نمیدونم با این دعوای رئیس جمهور و نخست وزیر و این و اون که با هم تو ایران راه افتاده بود، این از ایران زد ترکیه و از اونجا اومد انگلیستان، اومد برگشت آقا ما رفتیم وسط خیابون گفتیم مرگ بر فلانی، اینم فیلمش، من آفتابه گرفتن انداختن گردنم. در صورتی که اصلا همچین چیزی وجود خارجی نداره. من نمیدونم اصلا این ایرانیایی که میان خارج کشور چرا اینقدر دروغ میگن؟ چه آقا اصلا چطوری ممکنه این بتونه اصلا بلند شه بیاد خارج کشور؟ یه کسی که یه دونه موتور گازی هم نداره. خیلی یعنی این اصلا خنده داره. یعنی هر جوری شما میشینی این مسئله رو میخوای حل کنی، چقدر آدمای اپورتونیست یا همون سوء استفاده طلب زیادن. یارو مواد فروشی کرده، اراذل اوباشی کرده که اصلا گروه خونیش هم به این حرفا نمیخوره، فرصت سوء استفاده کرده اومده اینجا جواب سیاسی هم بهش دادن. شما الان بلند شو بیا بگو آقا مثلا به من جمهوری اسلامی کو بالا چشم بیا فقط با ایران بد باش، با ایرانی‌ها بد باش، بیا تو فیلم 300 هم بازی کن، ما بهت پول خوبم میدیم. متوجه من دارم بهتون چه میگم که اینم یه همچین حالتی که الان تو گفتی، من گفتم واقعا یکی از دلغک ترین کاراکترایی هستش که و همین شخص نبود که شما الان داری اسم میبری، همین شخص نبود که تمام این گروه لو داد. چرا؟ اونه که باش میدونه یا تو دیگه تردد میکنه میدونی چی بوده؟ خاطره بود، شیرین بود. اکثرا من فقط صورتش نمیدم، اسمی ازش نمیدم. میومدن تو ویلای حامد رو خود اشکان بود که اما اولی با که دیدمش دعوام شد میومدن و میرفتن. نه من ندیدم، فقط شنیدم اشکان داشته. من ندیدم، فقط شنیدم. حامد چی؟ حامدم شنیدم. از این دختر خانم یه سوالی میشه، اون مأمور انتظامی داره سوال میکنه، میگه من شنفتم، یعنی ما شنفتیم که اشکان که همون طرف مقابل که دارن اسمش میبرن تجاوز عنف بهش شده، یعنی تجاوز بهش شده. از دختره پرسن، دختره میگه منم شنفتم، بعد میگه ما شنفتیم حامد اکبری این کارو انجام داده، میگه تجاوز عنف اشکان داشته، یعنی اشکان باش یعنی همخوابی داشتن با هم دیگه. میگه دختره میگه منم شنفتم. این واقعیت داره شما که تو اون گروه بودی؟ دقیقا یه جورایی این اتفاق افتاده، ولی چه سندی چه مدرکی هست بگم تنبیه؟ پس این واقعیت داشته، یعنی شما علنا درباره این جریان حرف منم شنیدم که قضیه برای تنبیه بوده. حامد اکبری یعنی همجنس بازه یا همجنس؟ حامد نه. پس چرا این کارو با اشکان کرده؟ این کسی که زبونش زیاد باشه باید یه جوری قیچی کرد. این
خیلی جالبه این توضیحی که دادی. خب زیاد به این مسئله نمیخوام ببریم، فقط خیلی جالب بود چون دربارش خیلی سوال میشد. فرید کیه؟ این گروه حامد چجوری لو رفتن؟ یعنی اشکانو گرفتنش، اون هم 2 تا چک گذاشتن زیر گوشش و تموم شد رفت به کارش، رفت همه رو لو داد. کاشی اشکانو 2 تا چک میزدن به یه چک هم نرسید، همه رو لو داد. فرید رو لو داد، خیلی های دیگر رو لو داد، حامد هم جزوشون. که این داستان کاملا مشخصه که دخترم داره توضیح میده، میگه من موبایلمو زنگ زدم به فرید و فریدم دنبال یه دوست دختر میگشت و موقعی که من بهش زنگ زدم گفتم نمیدونم تو کوچه تنهام و فلان و بیسار و اینا. ما تمام به ترجمه انگلیسی کردیم که دوستان انگلیسی زبانمون هم بتونن تمام اینا رو بخونن، اونایی که فارسی حرف نمیتونن بزنن. و دختره داره کاملا این با مدرک و ارقام و زمان و اینا همین چیزا رو داره تیکه به تیکه داره توضیح میده و اونم از اون طریق گرفتار میشه. حالا همشون که خلافکار بودم 100% باید گرفتار میشدن، چه چپ چه راست، بالاخره امروز نشه فردا میشه. سوال اصلی من اینه که این شخص که الان در واقع میتونی بگی فرار کرده از ایران و بسیار این موقعیت واسش خوب تموم شد، پس دنبالشن. یعنی الان این طرف رو اگه بگیرنش، قبل از اینکه دولت ایران و پلیس ایران دستش بخواد برسه به این طرف باز دوباره زنده نمیمونه. منم همینو میخواستم بگم، داخل همین اراذل اوباش داخل کشور اینو پیداش میکنن. یه همچین چیزی داری غیر مستقیم به من میگی؟ دقیقاً. خب حامد اکبری کدوم ناحیه ها رو در تهران داشت؟ غرب تهران. یعنی کل غرب تهران مال حامد اکبری بود؟ به جز شرق غرب. خب شرق غرب هم جزو غرب تهرانه. به جز شرق غرب. شرق غرب کی داشت؟ ستاره. همین خانومی که شما واسش کار میکردی؟ بله. این فقط شرق غرب داشت؟ بله. شرق تهران کی داره؟ جنوب تهران کی داره؟ شمال بالاخره افراد دیگه بودن که من نمی‌شناختم. اون وقت کسی تو محیط همدیگه دخالت نمی‌کرد؟ یعنی تو محیطای چرا دخالت میشه که با دعوا و خشونت تموم میشه. اون دعوای قمع کشی و اون حسین گلستانی که تو فیلم میگن و اینا، اون جریانش فقط یه قمع کشی ساده بوده یا خرید و فروش مواد بوده پشتش؟ چون بوی مواد داره میاد اینجا. دقیقاً شاید مواد بوده، دعوا بوده. چون یارو ببین از شرق اومده تو غرب یه حرکت بد کرده، از شرق اومده تو غرب یه حرکت بد کرده. میتونه آقا آدم بلندش داد بزنه، اراذل اوباش اونجا بعد بگیرن، یا اومده مواد داد زدن نیست، اومده بوده وارد بیشتر گلیم خودش کرده بوده. منظورت از لحاظ بیزینسیه؟ از لحاظ بیزینسی اونجاست که معمولا همه جای دنیا دعوا میشه. دقیقاً این با عقل بیشتر میخوره. این فریدی که گرفته بودن ازش سوال میکنن، میگه که میگن واسه چی دعوا میکردی؟ میگه واسه استر کردن. منظورش از استر کردن پلو کیا هستش؟ پلو از خودیا تو کم توضیح میدی؟ تو چه دیگه هم باشه. مثلا فرید چند سالشه؟ فرید سنش با هم رنج سنی ماست، همون 27-30 خورده ای. کار و شغلش هم همین. اسم اینا که قمه نمیتونیم بذاریم، بگیم شمشیر کشی. این تریپ میخوره بیشتر، تریپ این اراذل اوباش در داخل ایران میخوره بیشتر تو ژاپن به دنیا اومده باشن تا تو ایران. چون همه با فقط شمشیر کاتانا کم دارن اینا بخوام برن. من نمیدونم با شمشیر و قمه و اینا این کجای فرنگ ایران بوده اصلا به این کار برده میشده. داریم طرف قاجار بریم که همه راهزن میکردن. یه حالت بوی راهزنی تو این کار میاد، فقط خلاف نیست. من هر چقدر میشینم انالایز میکنم میبینم مثلا پاندوم های روانی تو تمام اینا یکسانه. خیلی خیلی واسه من این جریان جالب و واسه بینندگانمون هم خیلی جالب هستش. یعنی کامنت های مختلفی درباره این جریان گذاشته میشه. حالا کسرا جون، شما وارد یه کاری شدی و اولا دستگیر شدی. یه بار سر چی؟ حالا بذار من قضیه کارم رو بگم چون این بعد اینو برات توضیح میدم. من وارد اون باغچه شدم، امیر ماشین حامد رو دیدم. خب گفتم اشکان حامد اینجاست، من تو نمیام.
گفت نه بیا بریم تو، چیزی نمیشه، حامد اومده سر بزنه میره. البته اشکانی که داری میگه اشکان یکی یه اشکان دیگه، اشکان رفیقه. آره اشکان رفیقه من اشتباه گرفتم. اون باش. خب اشکان بیا بریم، داستان اینجوریه، من تو نمیام، حامد اینجاست، من داستان میشه. اشکان گفت نه بیا با من، میریم تو میشینیم دیگه، ببینیم که رفتن تو. خیلی از دوستان ما اونجا بوده که هم دیگه رو دیدیم و سلام علیکم. اونجا چه خبر بود تو ویلا؟ صحبت کاری بود. یعنی شما هر روز دلتون میخواد بلند میشی تو ویلا، بعد صحبت کاری میکنین تو ویلا؟ نه جمع شده بودن که صحبت کاری بکنن. چه اتفاقی میافتاد اونجا؟ اینجا قرار بود از ستاره منو معرفی کنه. حالا اینجا امروز پلیس امنیت برای خاکسازی یه سری اراذل و قواش و معتاد که این خونه رو مأوا کرده بودن و پاتوقی برای کشیدن و نمیدونم رفیق بازی در حال اومدن دارن به درخواست و شکوایی مردم رسیدگی میکنن. چند نفر دستگیر شدن اینجا 7 نفر دستگیر شدن ظاهرا. بعد یه سری جوون بودن که صاحبخونه اینجا رو تبدیل کرده بود به نوعی، حالا اگر بهش الان میگن شیشه کشخونه، ولی قبلا بهش میگفتن شیره کشخونه. اینجا چیکار میکنه؟ آره از صاحبخونه پرسید. چی میکشی؟ من رورات شیشه میکشی؟ الان نشه یا خماری؟ الان نشه یا خماری؟ من مصرف نکردم. یا همه کار میکردن، یعنی یه خونه بود که توش همه کار میرفتن میکردن. مثلا تلکه میکرد، قمارخونه بود، مواد فروشا میمدن اینجا جنساشون رو خود میکردن، میفروختن، دختر فراری ها میمدن. شما میشناختین همه؟ بله ما چی مصرف بکنید؟ چند وقته؟ یه سال میشه. الان چی؟ الان نشه یا خماری؟ نه نشه نیست. میشه تو مرزادی نشه و خماری؟ درست صورت کن، ازت خواهش کردم بگو نشه چی کشیدی؟ چون سجه اینا بیشتر خرابش اینجا چی بود؟ بیشتر خرابش این دزدی بود. فروشنده بودن. فروشنده چی؟ مواد. شرب خم داره، الان هم مسته، وضعیت ظاهری و بدناتش هم میبینید. در هر حال یه همچین آدمی نیست وقتی تو کوچه باشه مضطر برای زن بچه من. نشسته بودن فقط همدیگر نگاه کنین حرف میزدین یا مثلا هر کس دیگه نمیشه؟ من نه موادم کشیده میشه. موادم کشیده میشه، پس حالت شیره کشخونه هم بوده. شیره کشخونه فرق نه، اینجا با کلاس بوده. اونجا شیشه کشخونه بوده. دقیقاً. ببین شیره و شیشه خیلی فرق کنه همیشونا. اصطلاح قدیمیه، الان دیگه مدرنیزه شده، الان همه چی دیگه مدرنیزه شده. بزن اینجا بهت بگم شیره اون موقع گرمی 3000 تومن بوده، شیشه گرمی 150,000 تومن بوده. ورود شیشه الان که این گفتی یه چیز دیگه من یادم اومد، یعنی ورود شیشه رو این 3-4 نفر در داخل ایران هست. دقیقاً. یعنی تو داری به من میشینی اینجا میگی که 3 تا آدم که یه دونشون زن بوده از 3 تا بیشتر اعتقاد ایران خبر نداره. چرا نداره؟ نداشته دیگه برای این زن زننامه ما اصلا ببین زندان ایران الکی نیست که راحت بتونی کسی کارش رو توش تموم کنی. غیر مستقیم داری به من میگی طرف کسای دیگه، یعنی کسای پرقدرت رو در ایران میشناسه. من چون این بدون دلیل و بدون مدرک و سند آدم نمیتونه حرفی بزنه. من ببین چون مدرک سندی ندارم درباره این قضیه صحبت نمی‌کنم. ولی انقدر میدونی که خرش خیلی میرفت. خرش خیلی میرفت. در حد حرف بوده یا می‌خواسته عملا بوده. دیدی با چشم خود علنا. من 3-4 صحنه تو عمل دیدم. بیرون میرفتین با هم یا فقط رابطه بیزینسی داشتین؟ از اینجایی که من وارد باغ شدم 3 تا با هم اسلام نشستیم، ستاره من صدا کرد تو آشارخو کس را بیا کارت دارم. گفتم جونم خانم، چون من بهش نمیگفتم ستاره، من بهشون گفتم خاله. گفتم جونم خاله.
برگشت من میخوام دیگه تو رو وارد گود کنم. تو 3-4 سال کار کردی بسته، الانه که باید وارد گود شی. ستاره بهت گفت دقیقا وارد گود منظورش اینه که بیشتر بیای توی کار، بیشتر باید کار کنی، از تجفروشی در. پس اون 7 خان رستمی که زیر ذره بین بودی تا حالا در حد کنترلت بوده که ببینن جواب میدی زرنگ هستی زرنگ نیستی، پا دم به تله میدی دم به تله نمیدی. که پلیس ایران همونجور که همه میدونن از قاچاقچی‌ها زرنگ‌تره، قاچاقچی‌ها از پلیس ایران زرنگ‌ترن و این حالت یک موش و گربه هستش که بین همه جای دنیا، یعنی همین جوریه، بین قاچاقچی‌ها و پلیسای اون کشور کشمکشی هستش. قسمت بعدیش هستش که اطلاعات یک کشور همیشه خدا تو هر کشوری اطلاعات یک کشور هم پشت جریان قسمت موادی هستش، به دلیل اینکه یک پلیس یک کشور به تنهایی نمیتونه اون کار رو انجام بده. 100% بعد نفوذهای اطلاعاتی هم در داخل اراذل اوباش باشه که شما بتونید یه گروه بپوشونید از داخل. و به غیر از این در داخل آمریکا، اروپا، همه جا قسمت‌های اطلاعات فقط به قسمت‌های سیاسی و کشوری و جنگی و برون مرزی و درون فقط اینا خرج میشه. به قسمت‌های مواد فروشی اتفاقا در قسمت‌های مواد فروشی که یه سیاست کامل شکل گرفته واسه خودشو داره، خیلی زیادتر از حدش هم هست. حالا این خانم به شما برمیگرده میگه وارد گودت میخوام بکنم بیشتر بعد از 3 سال. 3 سال چی گفتی تو؟ گفتم آره. چقدر پولش؟ ببین مزهش رفته بود زیر دهنم. مزه پول یا مزه قدرت؟ مزه قدرت. هیچ موقع نشده بود پلو خود بشینی فکر کنی آخرش چی؟ یعنی واقعا فکر می‌کردی تا آخر عمرت بتونی اینجوری ادامه بدی بدونی که نفر بتونه اصلاح کنه؟ دقیقاً. واقعا این فکر رو می‌کردی؟ دقیقاً آره این فکر رو می‌کردم که من استاپ ندارم، من پله‌های ترقی دار 4-5 تایی میرم. هیچ موقع، یعنی منظور حرف من اینه، هیچ موقع فکر نمی‌کردی موقع که دور این دایره تموم بشه این دایره رو فقط یک بار بزنی. این فکر رو نمیشه زیر کنی. نه نمی‌کردم. بعد از شیشه به من برگشتی گفتی که به کراک کشیده شدی. چجوری جریان کراک کشیده؟ من توی مهمونی بودم با یه خانومی به اسم پرستو آشنا شدم. پرستو داشت کراک میکشید. من دیدم چی؟ گفتن این چیه؟ کراکه تازه اومده و من شروع کردم میکشیدن کراک. 3-4 ماه کراک رو میکشیدم. از کجا وارد میشه؟ نمیدونم کجا میومد. شیشه از کجا اولین بار اومد بیرون؟ چند ساله؟ شیشه از تایلند 7-9 سال 8 سال یکی از مرکزهای اصلیش هم تایلند. از تایلند. شیشه از تایلند یعنی وارد کشور واردات اینا رو انداخته بودن، یعنی کامیون قایق یا تولید میشد؟ نه وارد میشد. به الان شیشه 3-4 سال تو ایران تولید میشه که از اون موقعی هم تولید شد قیمتش کشیده شد پایین. روی از 190,000 تومان اینا رو ما دیدیم دیگه 30,000 تومان تو کارگاه‌های در واقع غیر آشپزخونه‌های غیر مجاز ایران. تا حالا درگیری واسط پیش اومده سر محیط، سر کلا اگر درگیری واسط پیدا میشد کی ستاره میومد جلو دخالت میکرد یا چجوری بود این جریان؟ خودم. اگه خودت نمیتونی پسش بر بیای؟ خودم بر نمیومده بعد پا به دوستان کشیده میشد. پس ستاره اینجا فقط به تو فروشنده بوده، بعد از اون چی کار میکنی و چی کار نمیکنی و اینا اون پورسانت خودشو میخواسته و میگرفته و میمده کنار، حالا هر بلایی هم سر تو بیاد. درست فهمیدم؟ دقیقا. من ولی وقتی به عمده فروشی افتاده این اتفاق برام افتاد. این چیزایی که داری واسه من تعریف میکنی بالاخره این کارها مشکلات خودش رو بالاخره کسر و جون داره. در هر صورت
خیلی ممنون هستیم از بینندگان و شنوندگان عزیزمون که وقت عزیزشون رو دادن به ما، نگاه کردن برنامه‌مون رو. و کسرا جون اگر صحبتی در آخر سر داری بگو که همه صدات رو میشنون. 2 دقیقه وقت داریم. فقط یه حرفی بزنم، فکر نکنید محرک ها احتیاط نمیارن، هر موارد محرکی احتیاط داره، حتی سیگار، حتی آب، حتی مشروب. نگید ما مواد مخدریم، همینی که من اینجا جلویتون نشستم من محتاج نمیشه. من مواد مخدر رو تو دستم دارم و هر وقت بخوام بذارمش کنم. هر پدر مادر عزیزم حلالیت میکرده از اونایی که واقعا این مدت اذیتشون کرده، حلالیت میکرد و ازشون خواهش میکنم از اونایی که هم سن منم برای یک لحظه تفریح، یک لحظه که با دختر باشه، یک لحظه تو مهمونی باشه، یک لحظه که جلو دوستاشون کم نمیم بگن آره ما هم بزرگ شدیم میدونیم تصمیم خودمون بر خودمون تصمیم بگیریم سراغ مواد مخدر. بله، خیلی ممنون از آقای کسایی خسروی و شما دوستان عزیز که وقتتون رو به ما دادید و نشستید برنامه رو نگاه کردید. امیدوار هستیم که برنامه هامون رو نگاه کنید و لینک ها رو به هم دیگه پاسکاری کنید. بسیار بسیار ما زحمت میکشیم واسه برنامه هامون، وقت میذاریم، پول میذاریم و مجانی. برنامه های رادیو مگس جزو اندک کانال هایی هستش که بهترین برنامه ها رو میذاره و پولی دریافت نمیکنه. تمام جوان هایی که کار میکنن با ما، تمام یا محصل هستن یا کار هنری رو دوست دارن یا ولی واقعا تمام کارها از روز اول با اینکه واسه ما کلی خرج داره، وبسایتمون، کارامون، گرافیکمون، ادیتینگمون، ترجمه، همه کارها، ساوند ریکوردینگمون تو استودیو چقدر چند ساعت بسیار بسیار واسمون گرون تموم میشه. فیلم ساختنمون و برنامه‌هایی که واسمون پخش میکنیم. فقط تنها خواهشمون اینه که اولا که کامنت هایی که میذارید به ما فیدبک بدید. اگر کار اشتباهی ما انجام میدیم، اگه کار بدی انجام میدیم، کار خوبی انجام میدیم، نظراتتون رو تمام پخش میکنیم. فقط تنها قسمت هایی که ما نمیتونیم پخش کنیم موقعی که بخواد جریان، موقعی که اجتماعیه، من یه سری از دوستان دیدم جریان سیاسیش میکنن. موقعی که جریان سیاسیه، من دیدم یه سری از جریان دینیش میکنن. باید شما بتونید طبق اون برنامه‌ای که روی میزتون الان هستش بتونید کامنتاتون رو بذارید. در غیر این صورت منتظر هستیم که کامنت های قشنگتون رو جواب بدیم بهتون. بچه‌هامون 7-8 نفرمون تقریبا همیشه زمانهای مختلف همیشه آن هستن و جوابهای مختلف رو بهتون میدم. من امیررضا مهربان هستم و در این ساعت و این روز از شما خداحافظی میکنم و هر جای دنیا که هستید شما رو به خدای متعال میسپارم. خدا یار و یاور شما دوستان عزیز. Audio Jungle. Audio Jungle.
به محضی که موقعیت رو میبینه بله دستش میکنه، به راحتی دستش میکنه، برمیگرده عقب نگاه میکنه که انگار نه انگار ما اصلا کاری به این چیزا نداریم. طلا فروش اصلا متوجه نمیشه. یاد بگم رب دارم قرص بخورم خودم میزنم نمیستم میارم خودم شیمی درمانی میکنم. چقدر؟ چندان تمامه اینا هیچ سه چهار تاشون میشناسم اومدن. شما عوض کردی؟ نه همونه. ترسیده بودیم دیگه، یا باز کشته میشدیم یا باز زنده میشدیم. نه پول ریختن به حسابش. این جوری با من بازی کرد که من اصلا تنها چیزی که به این آدم نبردم شک. بار نتوشتم، بار میبردم گرفتم لباس کشیدن فریاد میکشیدن که بابا کیف همو بگیریم. کلا رو هم دیگه 20 دفعه من این کار انجام دادم. این پول مال بچه فلجه من بود، خونش اجاره‌ای بوده، یه خونه براش بگیرم. Subscribe to Best Network.